سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتری و اگه دارید من رو میبینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. پس بریم پی بگیریم شاهنامه فردوسی رو با قسمت 13. خب همونطور که دیدید، اگر البته دیده باشید، قسمت 11 و 12 رو اگه ندیدید لینک قسمت 11 رو این بالا براتون میذارم که از ابتدا ببینید. اشاره کردیم به پادشاهی کیومرث. سرآغاز تموم شد، رسیدیم به اینجا که با این تایتل شروع کرد که پادشاهی کیومرث 30 سال بود. و بعد از کیومرث براتون صحبت کرد. عرض کردم که فردوسی کیومرث رو نخستین پادشاه میدونست و تفاوتش رو با متون اوستایی و پهلوی هم عرض کردم خدمتون. در متون اوستایی و پهلوی معتقد بودن که کیومرث نخستین بشر بود، اما در شاهنامه فردوسی معتقد هست که اون نخستین پادشاه بود. عرض کردم نه اون پادشاهی که شما امروز براتون ملموس هست معنیش، از این جهت که او رو اولین فردی میدونست که شروع کرد به کار تمدنی، یعنی نحوه لباس پوشیدن مردم رو تغییر داد، نحوه خورد و خوراکشون رو تغییر داد و عملاً شروع کرد به انجام یک پروسه تمدنی. و اشاره هم کرد به اینکه تخت سلطنت کیومرث در کوه بود که نشون میده او و پیروانش کوهنشین بودن، که یه اشاره ریزی هم به نخستین بشر بودنش اینجا داره. و رفت جلوتر، گفت این کیومرث یک فرزندی داشت به نام سیامک که او رو خیلی دوست می داشت و بسیار به او وابسته بود و دلش به او زنده بود. او هم وابستگی زیادی به پدر داشت، همه جا در کنار هم بودند و اشاره کرد به اینکه کیومرث و سیامک این پدر و پسر هیچ دشمنی نداشتند به غیر از آهرمن بدسگال، اهریمن بداندیش. فرزند این اهریمن بداندیش که دیو بود و اسمش هم خرورای دیو بود یا خروزان دیو، قصد میکنه بیاد و جان سیامک رو بگیره، سیامک رو در بند بکنه، بکشه و بعد هجوم ببره برای گرفتن پادشاهی کیومرث و جای او بشینه. ایزد با یک سروشی پیام رو میرسونه به سیامک، یعنی یک خبررسانی رو میفرسته پیش سیامک، همون ایزد خداوند، و به سیامک خبر میده که قراره چه اتفاقاتی بیفته. قراره پسر اهریمن یعنی خرورای دیو بیاد با تو جنگ بکنه، تو رو بکشه و بعد بره پادشاهی پدرت رو تصاحب بکنه. و خب سیامک شدیداً عصبانی و برآشفته میشه، یک لشکری رو از دد و دام و مرغ و نخچیر فراهم میکنه، از حیوانات اهلی و وحشی و شکاری و شکارچی. میره به جنگ دیو که او رو شکست بده و از دیو شکست میخوره. خرورای دیو اون رو به زمین میکوبه و کمر او رو با چنگال میدره و خب سیامک از بین میره. این لشکر سیامک که عرض کردم جانوران بودن، دد و مرغ و نخچیر و لشکر عریض و طویلی راهی درگاه پادشاه میشن و بلافاصله این خبر رو به کیومرث میدن و کیومرث از تخت، از بهت زدگی از تخت پادشاه میفته پایین، از تخت پادشاهی، و ویله کنان یعنی نعره زنان شروع میکنه به کندن سر و صورت خودش و خیلی از این اتفاق ناراحت میشه و تحت تاثیر قرار میگیره. تا اینجا اپیزود 11 و 12 بود. حالا میریم سراغ اپیزود 13. این 27 بیت باقی مونده از این بخش از پادشاهی کیومرث رو میخونم، بعد با هم تفسیرش میکنیم. خب رسیدیم به بیت 44. تا بیت 43 از این بخش رو خونده بودیم که رسیدند با سوگواری و درد، یعنی لشکریان رفتن پیش کیومرث شاه با سوگواری و درد و ناراحتی و انقدر تعدادشون زیاد بود که ز درگاه کیشاه برخاست گرد. اصلا رسیدن اونجا گرد و خاک شد. در بیت 44 نشستند سالی چنین سوگوار، پیام آمد از داور کردگار. درود آوریدش خجسته سروش، که از این بیش مخروش و بازار هوش. سپه ساز و برکش به فرمان من، برآور یکی گرد از آن انجمن. از آن بدکنش دیو روی زمین، بپرداز و پردخت کن دل ز کین. کی نامور سر سوی آسمان، برآورد و بد خواست بر بدگمان. بدان برترین نام یزدانش را، بخواند و بپالود مژگانش را. وزان پس به کین سیاوش شتافت، شب آرامش و روز خوردن نیافت.
سیامک خجسته یکی پور داشت که نزد نیا جای دستور داشت. گرانمایه را نام هوشنگ بود، تو گفتی همه هوش و فرهنگ بود. به نزد نیا یادگار پدر، نیا پروریده مرو را ببر. نیایش به جای پسر داشتی، جزو بر کسی چشم نگماشتی. چو بنهاد دل کینه و جنگ را، بخواندان گرانمایه هوشنگ را. همه گفتنی ها به دو باز گفت، همه رازها برگشاد از نهفت. که من لشکری کرد خواهم همی، خروشی برآورد خواهم همی. تو را بود باید همی پیش رو، که من رفتنیم تو سالار نو. پری و پلنگ انجمن کرد و شیر، ز درندگان گرگ و ببر دلیر. سپاهی دد و دام و مرغ و پری، سپهدار باگیر و کنداوری. پس پشت لشکر کیومرث شاه، نبیره به پیش اندرون با سپاه. بیامد سیه دیو بی ترس و باک، همی با آسمان بر پراگند خاک. ز هرای درندگان چنگ دیو، شده سست بر چشم کیهان خدیو. به هم بر فتادند هر دو گروه، شدند از دد و دام دیوان ستوه. بیازید هوشنگ چون شیر چنگ، جهان کرد بر دیو نستوه تنگ. کشیدش سراپای یک سر دوال، سپهبد برید آن سر ناهمال. به پای اندر افکند و بسپرد خار، دریده برو چرم و برگشته کار. چو آمد مر آن کینه را خواستار، سر آمد کیومرث را روزگار. برفت و جهان مردری ماند از اوی، نگر تا که را نزد او آبروی. جهان فریبنده را گرد کرد، ره سود بنمود و خود مایه خورد. جهان سر به سر چون فسان است و بس، نماند بد و نیک بر هیچ کس. بریم برگردیم تفسیرش کنیم. خب تا اونجا رسیدیم که لشکر سیامک با سوگواری و ناراحتی رسیدن پیش کیومرث که به او اعلام بکنن چه اتفاقی افتاده. و در بیت 44 و 45 میگه نشستند سالی چنین سوگوار، پیام آمد از داور کردگار. نشستن یعنی همین شکلی به سر بردن، منتظر موندن. سالی هم یعنی یک سال. داور هم یعنی صاحب داد، ایزد، صاحب عدل و عادل. یه سال این شکلی در عزاداری به سر بردن تا اون که پیام آمد از داور کردگار، تا اینکه از ایزد دادرس و عادل یه پیامی اومد به سمت کیومرث. درود آوریدش خجسته سروش، کزین بیش مخروش و بازارهوش. درود یعنی سلام و آفرین. میگه یه پیغامبری، یک سروشی از سمت ایزد، از سمت خداوند اومد به سمتش و سلام و درود برای آورد و بهش گفت بیش از این مخروش. مخروش یعنی چیون و ناله و زاری نکن دیگه، بسه. بازارهوش، این هوش باز آوردن یعنی به خودت بیا دیگه، به خودت مسلط شو، بسه. این سروش این پیام ایزد رو براش آورد، به او سلام کرد و گفت دیگه از زاری دست بکش، بلند شو، به خودت بیا، به خودت مسلط شو. و در بیت 46 و 47 سپه ساز و برکش به فرمان من، برآور یکی گرد از آن انجمن. گرد برآوردن یعنی غبار انگیختن، گرد غبار بلند کردن، کنایه از نیست و نابود کردنه، از بین بردن. و برکشیدن هم یعنی حرکت دادن. سپه ساز و برکش به فرمان من، سپاهتو بلند شد کیومرث، سپاهتو آماده بکن، تجهیز کن و به دستور من روانه‌شون بکن به جنگ. برآور یکی گرد از آن انجمن، برو اون گروه اهریمنان و دیوان رو نیست و نابود کن. از آن بدکنش دیو روی زمین، بپرداز و پردخت کن دلزکین. بدکنش یعنی بد کردار، قبلا این کلمات رو با هم معنی کردیم. پرداختن هم یعنی پاک کردن و زدودن. این به پردخت یعنی پرداخت بکن، پردخت کن یعنی پرداخت کن، پاک کن، بزودا، خالی بکن. دل از کین پردخت کردن یعنی دل رو از کینه و دشمنی پاک کردن و خالی کردن، نه اینکه دشمنی رو فراموش بکنه. یعنی
برو انتقام رو بگیر و با گرفتن این انتقام دیگه دلت از کینه پاک میشه. بنابراین از آن بدکنش دیو روی زمین، صورت زمین، زمین و صورت زمین رو از وجود اون اهریمن بدفکر و بدکار پاک کن، بپرداز و پردخت کن دل ز کین و با گرفتن انتقام خاطر خودت رو هم از دشمنی و کینه اون آسوده بکن. انتقام سیامک رو بگیر. در بیت 48 و 49 میگه که نامور سر سوی آسمان برآورد و بد خواست بر بدگمان. کی که همین کیومرث شاه هست، نامور هم یعنی نامآور، مشهور، معروف به نام نیک. بد خواستن هم یعنی نفرین کردن و لعن کردن. بدگمانی هم یعنی شک و تردید. که نامور سر سوی آسمان برآورد و بد خواست بر بدگمان، یعنی این شاه کیومرث شاه نیکنام نامآور مشهور سرش رو به آسمان بلند کرد و بر اهریمن بداندیش و اون دیوان نفرین کرد، لعن کرد. بدان برترین نام یزدانش را بخواند و بپالود مژگانش را. برترین نام یعنی مهین نام، بهترین نام، اعظمترین نام. هر کسی در شرایط مختلف با یک نامی ایزد رو صدا میزده و میزنه. خداوند رو همینطور. یکی به صفت غفار بودنش اعتقاد داره، یکی به رحیم بودنش، یکی به جبار بودنش. هر کسی با یک صفتی او رو صدا میزنه. میگه اون هم با صفتی و با اسمی او رو به زبان آورد و او رو صدا کرد که به عقیده خودش مهین نام بود، بهترین و زیباترین نام بود. خواندن یعنی صدا کردن دیگه. این مژگان پالودن هم دو معنی ازش برداشت میشه. یکی تر کردن مژگان یعنی خیس کردن مژگان یعنی گریه کردنش، یکی هم پالایش کردن مژگان یعنی اشکاشو پاک کرد. بدان برترین نام یزدانش را بخواند و بپالود مژگانش را. میشه این شکلی تفسیرش کرد که رو به آسمان کرد، پس از اینکه نعره زد اسم خداوند رو بعد گریست، گریه کرد. یا میشه این گونه تعبیرش کرد که نه، یک فریادی کشید رو به آسمان و خدا رو صدا کرد و بعد اشکاش رو پاک کرد و عزمش رو جزم کرد برای اینکه بره و بجنگه با دیو و با اهریمن. در بیت 50 و 51 میگه وزان پس به کین سیاوش شتافت، شب آرامش و روز خوردن نیافت. کین یعنی انتقام و خونخواهی دیگه. شتافتن هم که یعنی شتاب کردن، حمله و هجوم بردن. میگه پس از اینکه پیام یزدان رو شنید و عزمش رو جزم کرد برای اینکه سپاه جمع بکنه، دیگه در پی خونخواهی سیامک برآمد دیگه. یعنی دیگه رفت دنبال انتقام گرفتن و شب آرامش نداشت، خواب نداشت، روزم خورد و خوراک نداشت. یه لحظه فاصله میگیره، یه توضیح راجع به پسر سیامک میده. این بین سیامک خجسته یکی پور داشت که نزد نیا جای دستور داشت. نیا یعنی پدر بزرگ. جای همینجا یعنی جایگاه، مجازن یعنی مقام و منزلت. سیامک خجسته یکی پور داشت که نزد نیا جای دستور داشت، یعنی سیامک پسر فرخنده و مبارکی داشت که در نزد پدر بزرگش کیومرث نیا جای دستور داشت. دستور یعنی وزیر. قبلا عرض کرده بودم توی ابیات دیگری راجع به ابو منصور معمری. یعنی سیامک پسر فرخنده‌ای داشت، پسر مبارکی داشت که پیش پدر بزرگش جایگاه و مقام و مرتبه وزیری داشت. یعنی از ارکان پادشاهی او بود. در بیت 52 و 53 میگه گرانمایه را نام هوشنگ بود، تو گفتی همه هوش و فرهنگ بود. گران یعنی سنگین، وزین. بنابراین گرانمایه یعنی هر چیزی که قیمتی باشه و بهادار باشه، ارزشمند باشه، گرانقدر باشه. با اصل و نسب هم معنی میده گرانمایه. اسمش هم که هوشنگ بود، اینو در نظر داشته باشید. داره میگه اسم فرزند سیامک یعنی نوه کیومرث هوشنگ بود. این رو چیزی که باید در نظر داشته باشید اینه که هر جا در اوستا نام هوشنگ اومده، در اوستا، متون اوستایی و پهلوی، صفت پرزاته جلوتر بهش نسبت داده شده، یا همون پیشداد که عرض کردم کیومرث اولین پادشاه سلسله پیشدادیان بود. پیشداد به معنای عدل و داد و انصاف هست. پیشداد یعنی کسی که اولین بار عدل و داد رو گسترش داده.
بنابراین هوشنگ وقتی با این صفت در اوستا معرفی شده معروف بوده به قانون مدار و قانون گذار و عدل پرور بودن، معروف بوده به عادل بودن. بنابراین میگه گرانمایه را نام هوشنگ بود، تو گفتی همه هوش و فرهنگ بود. اون ارجمند پسر سیامک نوه کیومرث اسمش هوشنگ بود و انگار سراسر دانایی و فرزانگی بود، انسان با کمالاتی بود. به نزد نیا یادگار پدر، نیا پروریده مرو را به بر. پروریده یعنی پرورش یافته، بر هم یعنی آغوش، کنار، بغل گرفتن. میگه هوشنگ پیش پدر بزرگ یادگار پسرش سیامک بود. یعنی کیومرث وقتی که به هوشنگ نگاه میکرد احساس میکرد که داره به سیامک نگاه میکنه. به نزد نیا یادگار پدر بود، نیا پروریده مرو را ببر. یعنی پدر بزرگ کیومرث او رو در آغوش خودش پرورونده بود و بزرگ کرده بود. در بیت 54 و 55 میگه نیایش به جای پسر داشتی، جزو بر کسی چشم نگماشتی. نیایش یعنی نیا او را، یعنی پدر بزرگ او را. چشم گماشتن هم یعنی چشم دوختن، کنایه از مواظبت کردن و مراقب بودن و نگهداری کردن است. نیایش به جای پسر داشت، یعنی پدر بزرگ کیومرث او رو مثل پسرش سیامک میدید، هوشنگ رو مثل پسر خودش ازش نگهداری میکرد. جز او بر کسی چشم نگماشتی و جز او به هیچ کس توجه نداشت، تمام حواسش جمع در حقیقت نوش بود و متوجه نوش شده بود، فقط همه هوش و حواسش. چو بنهاد دل کینه و جنگ را، بخواندان گرانمایه هوشنگ را. خب به هر حال او جایگاه وزیری داشت پیش کیومرث. دل نهادن یعنی مصمم شدن و عزم کردن. میگه چو بنهاد دل کینه و جنگ را، هنگامی که کیومرث مصمم به جنگ و خونخواهی شد بره انتقام سیامک رو از اون دیو بگیره، بخواندان گرانمایه هوشنگ را. اون هوشنگ والاتبار و ارجمند رو فراخوند، صداش کرد که بیاد. در بیت 56 و 57 میگه همه گفتنی ها به دو باز گفت، همه رازها برگشاد از نهفت. گفتنی یعنی چیزی که در خور گفتن باشه، حرف مهم و ضروری باشه، حرف بیخودی نباشه. راز از نهفت برگشادن، چون میگه همه رازها برگشاد از نهفت، کنایه از آشکار کردن و فاش کردن راز هست، گفتن راز. یه هر اون چی که در خور گفتن بود لازم بود به هوشنگ بگه گفت، شرح داد. رازها رو برای او آشکار کرد. این رازها میشه نبردهای ناگزیر هستی، اتفاقاتی که برای سیامک افتاد. که من لشکری کرد خواهم همی، خروشی برآورد خواهم همی. کردن اینجا یعنی ترتیب دادن، کرد خواهم یعنی خواهم کرد. خروش هم یعنی قوقا و شور. یعنی به سیامک به هوشنگ رو کرد و گفتش که من میخوام به این خاطر که دیو با پدر تو با سیامک این کارو کرده، میخوام یک سپاهی گرده هم بیارم و در جنگ با اهریمن و دیو پسر او چنان شور و قوقایی به پا بکنم که جهان رو در بر بگیره. خروشی برآورد خواهم همی. در بیت 58 و 59 میگه تو را بود باید همی پیش رو، که من رفتنیم تو سالار نو. پیش رو یعنی رهبر، سردار، پیشوا. رفتنی هم اینجا در حال رفتن معنیش، اما کنایه از مردنی و نزدیک به مرگ بودن هست. سالار هم اینجا یعنی سردار، پیشروی قافله و لشکر. میگه تو باید رهبرت، به هوشنگ رو میکنه به نوش، میگه تو باید رهبر این سپاه باشی. من رفتنیم دیگه، من مردنیم، مرگ من نزدیکه و تو سپهدار جوانی هستی. پری و پلنگ انجمن کرد و شیر، ز درندگان گرگ و ببر دلیر. هوشنگ هم دید وضعیت اینجوریه دیگه، خبردار شد قضیه از چه قراره و پدر بزرگ از اون میخواد که سردار سپاهش بشه. پری و پلنگ انجمن کرد و شیر، سپاهی از پریان و جانوران درنده‌ای مثل شیر و پلنگ و گرگ و ببر گرده هم آورد. قبلا راجع به پری صحبت کردم توی اپیزود قبلی، مراجعه بکنید ببینیدش، تعابیر مفصلی داره. در بیت 60 و 61 میگه سپاهی دد و دام و مرغ و پری، سپهدار باگیر و کنداوری.
سپهدار یعنی خداوند سپاه، صاحب لشکر. گیر به معنای قوت و نیرو هست. بنابراین باگیر یعنی قدرتمند و نیرومند. سپاهی دد و دام و مرغ و پری. دد و دام رو قبلا عرض کردم خدمتون. دد حیوان درنده و وحشی، دام حیوان غیر درنده و اهلی. میگه یک سپاهی از درندگان و غیر درندگان و پرندگان و پریان جمع آوری کرد و خود سپهدار باگیر و کنداوری رو هم قبلا عرض کردم خدمتتون، یعنی جنگاوری و دلاوری. میگه این سپاه رو جمع کرد و خود سپهدار هوشنگ هم با زور و با توان و با دلاوری راهی جنگ شد. پس پشت لشکر کیومرث شاه، نبیره به پیشندرون با سپاه. پس پشت یعنی پشت سر، دنبالش. نبیره هم یعنی نوه، فرزندزاده. به پیشندرون هم یعنی در جلو و پیشا پیش. بنابراین داره میگه که کیومرث شاه هم پشت سر نوش راه افتاد و رفت. هوشنگ جلوتر با سپاهیانش میرفت، کیومرث شاه هم پشت سر هوشنگ با سپاهیانش راه افتاد. در بیت 62 و 63 میگه بیامد سیه دیو بی ترس و باک، همی با آسمان بر پراگند خاک. باک یعنی ترس، پراگندن هم یعنی پاشیدن، افشاندن. خاک بر آسمان پراگندن یعنی خاک بر هوا پاشیدن، بر اثر حرکت تند و سریع. کنایه از اینه که با نیروی بسیار حمله بردن. وقتی همشون حمله میبرن خاک از روی زمین گرد بلند میشه و به آسمان میپاشه. میگه دیو سیاه، سیاه دیو بدون بیم، ترس و هراس در میدان جنگ تاخت و تاز کرد به همراه لشکریانش. جوری هم تاخت و تاز کرد که خاک از زمین بلند شد بر آسمون پاشید. ز هرای درندگان چنگ دیو، شده سست بر چشم کیهان خدیو. هرای همون هرا یعنی آوای مهیب، بانگ، فریاد، نعره، خروش. درندگان هم که همون سپاهیان هوشنگ هستند که از درندگان و غیر درندگان تشکیل شده بودند. چنگ هم اینجا یعنی چنگال و پنجه و انگشت. سست هم به معنای ناتوان هست. کیهان که به معنای جهان هست. خدیو هم که عرض کرده بودم پادشاه. پس کیهان خدیو یعنی پادشاه عالم، که در اینجا مقصود هوشنگه چون اون سر لشکر سپاه بود. میگه چنگال این دیو از سر و صدا و از قوقای این سپاهیان هوشنگ که درندگان بودن، در برابر دیدگان هوشنگ این چنگالش ناتوان شد. یعنی دیگه نمیتونست بجنگه، از زور و بازو افتاد. در بیت 64 و 65 میگه به هم برفتادند هر دو گروه، شدند از دد و دام دیوان ستوه. به هم برفتادن یعنی با هم جنگ رو آغاز کردن، با هم درگیر شدن. ستوه هم یعنی خسته، صفته، به تنگ اومدن. به هم برفتادند هر دو گروه یعنی سپاه هوشنگ و سپاه دیو افتادن به جون هم، جنگ رو آغاز کردن، حمله بردن. شدند از دد و دام دیوان ستوه. و این دیوها، لشکر اهریمن، از مبارزه با این جانوران درنده و غیر درنده یعنی سپاه هوشنگ و خود هوشنگ به تنگ اومدن، خسته شدن. بیازید هوشنگ چون شیر چنگ، جهان کرد بر دیو نستوه تنگ. نستوه یعنی ناستوه. ستوه که توی بیت قبلی گفتم یعنی خسته، به تنگ اومده. بنابراین نستوه میشه ناستوه یعنی خستگی ناپذیر. و جهان بر کسی تنگ کردن هم یعنی کنایه از به ستوه آوردن، خسته کردن، درمانده کردن و بیچاره کردن. میگه بیازید هوشنگ چون شیر چنگ. میگه هوشنگ مثل شیر حمله ور شد و این دیو جنگجوی خستگی ناپذیر رو، نستوه دیو بود دیگه، جهان کرد بر دیو نستوه تنگ. میگه چنان حمله ور شد به این دیو که این دیو خستگی ناپذیر رو به ستوه آورد و درمانده کرد عملا. در بیت 66 و 67 میگه کشیدش سراپای یک سر دوال، سپهبد برید آن سر ناهمال. سراپای یعنی از سر تا پای، سر تا سر.
دوال هم به معنای بند هست، بند چرمین، طناب، سفت ولی از جنس چرم. دوال کشیدن یعنی طناب پیچ کردن، بستن، ریسمان پیچ کردن. سپهبد از سپه به اضافه بد تشکیل میشه. سپهبد غلطه، سپهبد درسته، چون بد پسوند دارندگیه. سپهبد یعنی دارنده سپاه، بنابراین سپهبد کلمه درستی نیست. اصیلش سپهبد هست، یعنی سپه سالار و سردار سپاه. همال یعنی قرین و همتا، نظیر. ناهمال یعنی بی ارزش، پست. ناهمتا، نابرابر، کنایه از پست بودن و بی ارزش بودن هست. میگه کشیدش سراپای یک سر دوال. زمانی که هوشنگ حمله میبره به دیو و او رو دیگه خسته میکنه و او رو جهان رو بر او تنگ میاره و درماندش میکنه، سپاهش سراسر سپاه دیو رو با ریسمان چرمین میبندن و خب خود هوشنگ هم دیو رو در بند میکنه. عملا با ریسمان چرمین، با طناب چرمی او رو میبنده و سر پست و بی ارزش او رو جدا میکنه. سپهبد برید آن سر ناهمال. پس از اینکه او رو در بند و اسیر کرد، سرش رو از تنش جدا کرد. به پای اندر افکند و بسپرد خار، دریده بر او چرم و برگشته کار. به پا اندر افکندن یعنی به خاک انداختن، به زمین پرت کردن. سپردن هم یعنی لگد کوب کردن و پایمال کردن. چرم اینجا به معنای پوست هست. میگه دریده بر او چرم، حالا عرض بکنم خدمتتون چی. برگشتن هم یعنی دگرگون شدن و برآشفته شدن، وارونه شدن. قاعدتا برگشته کار یعنی نگون بخت شده و تیره بخت شده. داره میگه دیو سیاه رو به خاک انداخت، به پای اندر افکند و بسپرد خار. روی خاک انداختش و برای اینکه او رو خارش بکنه و ذلیلش بکنه او رو لگدکوب کرد و پوست او رو درید، همون گونه که دیو کمر پدر او رو با چنگال دریده بود، این هم پوست او رو درید از هم و دریده بر او چرم و برگشته کار. و خب بخت دیو سیاه هم به این شکل تیره و دگرگون شد. در بیت 68 و 69 میگه چو آمد مران کینه را خواستار، سر آمد کیومرث را روزگار. برفت و جهان مردری ماند از اوی، نگر تا که را نزد او آبروی. این مردری هم خونده میشه که عرض میکنم چی هست. چو آمد مران کینه را خواستار آمدن یعنی طالب شدن و خواستن. خواستار کین اومدن هم یعنی کینخواهی و انتقام جویی کردن. سر آمدن هم یعنی سپری شدن و به پایان رسیدن. میگه زمانی که کیومرث توسط نوه خودش هوشنگ تونست انتقام خون سیامک رو بگیره، سر آمد کیومرث را روزگار. عمرش به سر رسید، خیالش راحت شد و بعد مرد. برفت و جهان مردری ماند از اوی. رفتن که یعنی مردن و درگذشتن. مردری مخفف مردریگ هست. ریگ یعنی ریخته شده، به جای مانده، باقی مانده. بنابراین مردریگ به معنای باقی مانده از یک مرده هست، یعنی ارث و میراث، مال و میراثی که از مرده به جای میمونه، ماترک. به همین دلیل مردری خونده میشه. مردری یا مردری مخفف مردریگ هست. هر دو نحوه خوانش صحیح، اما مردری صحیح تر هست. نگر هم که یعنی تأمل کن و بیاندیش. میگه برفت و جهان مردری ماند از اوی. میگه کیومرث درگذشت، فوت کرد پس از اینکه عمرش به سر اومد و این جهان مثل یک میراث از او باقی موند. نگر تا که را نزد او آبروی. یا حالا بیاندیشید که چه کسی در جهان نیکنام و با عزت میمونه، چه کسی در جهان از اعتبار برخوردار هست. اشاره میکنه به اینکه کسی اعتبار پیدا میکنه و نامش موندگار میشه که به عدل و داد مشهور باشه. در بیت 70 و 71 که این بخش تموم میشه میگه جهان فریبنده را گرد کرد، ره سود بنمود و خود مایه خرد. فریبنده یعنی فریبکار، هیلگر. گرد کرد یا گردگرد
هر دوش میتونید بخونید و معانی نزدیک همه. گرد کردن یعنی سر و سامان دادن، فراهم کردن. گرد هم یعنی دوار، دوران کننده و چرخنده. میگه جهان فریبنده را گرد کرد. یعنی میگه این کیومرث جهان فریبکار رو با این همه فتنه هاش سامان داد، گرد کرد، سر و سامون داد بالاخره. اگر گرد هم در نظر بگیرید باز هم معنی نزدیک همینه. یعنی کیومرث با عدل و دادی که داشت و با دربند کشیدن دیو جهان فریبکار رو با تمام فتنه هاش گرد کرد. یعنی سر و سامانی داد که دوار شروع به چرخش بکنه. ره سود بنمود و خود مایه خورد. این مایه خوردن که مایه خورد خونده میشه به خاطر وزن شعر و قافیه هست. مایه خورد یا مایه خوردن یعنی از جهان رفتن، زندگی رو ترک کردن. میگه جهان رو به سامان کرد، سامان داد و راه برخوردار شدن از این دنیا و کسب منفعت و نعمت از این دنیا رو به بقیه یاد داد. کار تمدنی کرد همونطور که عرض کردم و خودش از دنیا رفت. و در بیت 71 بیت انتهایی این بخش میگه جهان سر به سر چون فسانه است و بس، نماند بد و نیک بر هیچ کس. سر به سر که عرض کردم یعنی یک باره. میگه جهان سر به سر یک سره مثل فسانه است، مثل قصه میمونه و به همین دلیل هم بد و نیک یعنی روی بد و خوب برای هیچ کس همیشگی نیست و سر جاش نمیمونه، چون مثل قصه است. قصه وجودی هر کدوم از ما و دوران زندگیمون تموم میشه و بهتر اینه که نام نیکی از خودمون به جا بذاریم. حالا خودش از بین میره و پادشاهی رو به هوشنگ میسپره. بنابراین بخش بعدی میشه پادشاهی هوشنگ و امیدوار هستم که اگر لذت میبرید از شاهنامه و این سیر جذابش و این ابیات حماسی خیلی جذابش که فقط از پس فردوسی برمی اومد سرودن این اشعار، اگر لذت میبرید حتما اپیزودهای بعد رو هم ببینید. به همین دلیل حتما اگر کانال رو سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید، زنگوله کنارش هم یادتون نره که از بقیه پست‌ها جا نمونید. بقیه شبکه‌های اجتماعی ما همیشه این گوشه هست برای اینکه فالوش بکنید و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری رو داشتید، اگر داخل ایران هستید لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید لینک پیپل. تو پست‌های بعدی هم می‌بینمتون. به سلامت.